بالاخره فیلم وی لیو این تایم اومد بیرون. ترکیب اندرو گارفیلد و فلورنس پیو که به شخصه منو مدت‌ها بود منتظر نگه داشته بود. همون روزی که فیلم اومد بیرون من دانلود کردم، تماشا کردم، ولی متاسفانه اون داستانی که انتظار داشتم ببینم عذاب در نیامده بود. تصمیم گرفتم که این قسمت از برنامه وقت تو هدر نده رو به این فیلم اختصاص بدم. البته اگه نخوایم ناحقی کنیم، فیلم صحنه‌های دلنشین، آروم و جذابی داره و من پیشنهاد میکنم که خلاصه داستان رو بشنوین و اگه دوست داشتین فیلم رو هم تماشا کنین. اما در کل اگرم که تماشا نکردین بدونین که زیاد چیز خاصی رو از دست ندادین، چون کلیت فیلم و کلیت داستان از نظر من یک جور کلیشه بود. این فیلم با توجه به اینکه تازه پخش شده هنوز امتیازهای ثابتش اعلام نشده، اما تا اینجای کار از IMDb 6.9 گرفته، راتن تومیتوز 80% و 58 از متاکریتیک. به طور کلی فیلم به خاطر بازی‌های قوی و داستان عاشقانش تحسین شده، اما سبک روایت غیر خطیش به خاطر فلشبک‌های متعددی که داره مورد انتقاد قرار گرفته. من خودم به نظرم میاد که چون داستان فیلم یه مقدار کلیشه است، سازندگان بیشتر تمرکزشون رو روی بازیگرا گذاشته بودن و جلوتر به این فکر کردن شاید برای اینکه داستان کشش بیشتری داشته باشه این روایت غیر خطی رو در نظر بگیرن. اما خب به نظر من توی همین مورد هم موفق عمل نکرده و همچنان تنها نقطه قوت فیلم دوتا بازیگراشه. فلورنس پیو در نقش الموت و اندرو گارفیلد در نقش توبایس هست. داستان در یک صبح باشکوه شروع میشه. الموت زنیه که در حال دویدن در مسیرهای سرسبزه. تصمیم میگیره تعدادی برگ و ادویه خوشبو از اطراف جمع آوری کنه و به خونه ببره. وقتی به خونه میرسه چند تا تخم مرغ از مرغداری خودشون جمع میکنه، به آشپزخونه میبره و صبحونه رو آماده میکنه. نمونه غذایی که درست کرده رو به سمت شوهرش توبایس میبره و ازش میخواد که نظر بده. صحنه‌هایی از فیلم که مربوط به چند سال قبل هست رو میبینیم که توبایس در نیمه شب از خواب بیدار میشه. الموت رو در حموم میبینه که داره دردهای بارداری رو تجربه میکنه. اون شروع میکنه به نوشتن علائمی که همسرش داره. دوباره برمیگردیم به زمان حال. الموت رو میبینیم که در رستوران سخت مشغول کاره، اما ناگهان دردی سراغش میاد. در صحنه بعد میبینیم که توبایس و الموت به پزشک مراجعه کردن و پزشک بهشون میگه که باید شیمی درمانی رو شروع کنن و تومور غیر قابل جراحی شده و اگه میخوان که دوباره بیماری قبلی بر نگرده باید درمان رو از همین الان شروع کنن. پزشک همچنین توصیه میکنه که الموت به دلیل استرس کاری باید مدتی از کارش فاصله بگیره. وقتی از مطب خارج میشن، الموت به توبایس پیشنهاد میکنه که یه سگ بگیرن، چون معتقده که تجربه از دست دادن یه حیوان خونگی میتونه دخترشون رو برای احتمال از دست دادن مادرش آماده کنه. الموت همچنین میگه که مطمئن نیست که بخواد شیمی درمانی رو شروع کنه یا نه، اینکه این درمان براش مثل یه کابوس میمونه. توبایس سعی میکنه که احساساتش رو درک کنه. الموت میگه که کیفیت زمان رو به کمیت اون ترجیح میده و بهش میگه که میخواد این چند ماه آینده رو همزمان با شیمی درمانی به کارهای دیگرش هم ادامه بده. تو راه خونه الموت پیامی از یه دوست قدیمیش دریافت میکنه که به مسابقه آشپزی دعوتش کرده. در صحنه بعدی فلشبکی رو میبینیم که توبایس از خواب بیدار میشه، بهترین لباسش رو میپوشه و به محل کارش میره. وقتی که به اتاق هتل برمیگرده با مدارک طلاق از همسر سابقش هلن روبرو میشه. سعی میکنه که با خودکاری که داره مدارک رو امضا کنه، اما خودکارش کار نمیکنه و نوک مدادش هم میشکنه. با همون لباسایی که تنشه به سوپرمارکت میره تا چند تا خودکار بخره. در راه بازگشت به هتل با یه ماشین تصادف میکنه. وقتی به هوش میاد خودش رو در راهروی بیمارستان میبینه که زنی غریبه مقابلش ایستاده. این زن همون الموته. در واقع این صحنه آشنایی الموت و توبایس رو نشون میده. اونا خودشون رو به هم معرفی میکنن و الموت میگه که سرآشپز یه رستورانه و توبایس هم در یک شرکت غلات صبحونه کار میکنه. الموت برای افتتاحیه رستوران جدیدش توبایس رو دعوت میکنه. دوباره در این صحنه به زمان حال برمیگردیم، در حالی که الموت و توبایس سعی میکنن که خبر مهمی رو به دختر بچه‌شون بگن. اونا بهش توضیح میدن که مادرش از درد شدید معده رنج میبره. همون موقع وسط حرف مهمشون گارسون میاد که دختر بچه رو بخندونه. توبایس عصبانی میشه و ازش میخواد که اونجا رو ترک کنه.
در صحنه بعد توبایس و دختر بچه رو میبینیم که دارن توی حیاط خونه بازی میکنن و الموت صداشون میکنه که وقت خوابه. توی اتاق خواب الموت به توبایس میگه که به یه خدافزی صمیمانه عاشقانه فکر میکنه پیش از این که درمان سختش رو شروع کنه. قبل از اینکه بخوابن الموت به توبایس میگه که به یه مسابقه آشپزی دعوت شده، اما توبایس ازش میخواد که فعلا استراحت کنه و برای درمانش آماده بشه. دوباره فلشبکی رو میبینیم به چندین سال پیش که این زوج در حال آماده شدن برای زایمان الموت بودن. اونا از خونه خارج میشن که به سمت بیمارستان برن، اما متوجه میشن که ماشینشون در جای پارک مسدود شده. توبایس به هر روشی که هست راهی برای خارج شدن از این جای پارک پیدا میکنه. اونا به بیمارستان میرسن، دکتر همه چیزو چک میکنه و میگه که همه چیز خوبه، اما فقط 2 سانتیمتر از دهانه رحم باز شده و باید برگردن خونه و منتظر بمونن. دوباره برمیگردیم به زمان حال. الموت توی رستوران از یکی از آشپزا در مورد این مسابقه آشپزی میپرسه. اون بهش میگه که این در واقع المپیک آشپزیه ولی جایزه بزرگی نداره. الموت که میخواد امسال نماینده بریتانیا در این مسابقه باشه، از این آشپز که اسمش جید هست میخواد که دستیارش بشه. جید هم بدون تردید قبول میکنه. دوباره فلشبک داریم و برمیگردیم به گذشته. توبایس آماده میشه، بهترین کت شلوارش رو میپوشه و به رستوران جدید الموت میره. الموت به استقبال توبایس میاد و ازش میپرسه که غذا چطور بوده و اونم میگه که همه چیز عالی بوده. توبایس به الموت میگه که از نظر قانونی متأهل هستن اما در واقع از هم جدا شدن و اونا در پروسه طلاق هستن. پس هر دوشون تصمیم میگیرن که اون شبو با هم دیگه بگذرونن. صبح روز بعد توبایس لباس میپوشه و میخواد که زود بره، اما الموت ازش میپرسه که خب چرا میخواد بره و بهش میگه که میتونن کل روز با هم دیگه وقت بگذرونن. اون روز اونا با هم دیگه خرید میرن، در پارک قدم میزنن و شیمی بینشون به طور طبیعی جریان داره. وقتی که برمیگردن توبایس از مشکلاتی که با همسر سابقش داشت صحبت میکنه، اینکه اون به سوئد رفته و اینجوری ازدواجشون ناکام مونده. الموت هم از مشکلات روابط گذشته‌اش حرف میزنه و به توبایس یاد میده که بهترین روش شکستن تخم مرغ‌ها اینه که اونا رو به سطح صاف بکوبه. روز بعد وقتی که توبایس بالاخره تصمیم میگیره که الموت رو ترک کنه، هر دو پشت در چوبی مکس میکنن، انگار که نمیخوان از هم جداشن. این صحنه به نظر من خیلی جذاب و دلنشین بود. روابط اونا به تدریج بیشتر و عمیق‌تر میشه. یه شب بعد از مهمونی توبایس به الموت میگه که دوست داره مادر شدن الموت رو ببینه. الموت کمی گیج میشه. توبایس توضیح میده که ترجیح میده حرفای اصلی رو همین الان بزنه تا اینکه 5 یا 10 سال دیگه باهاش روبرو بشه. توبایس اعتراف میکنه که عاشق الموت شده. اون توضیح میده که از اون دست آدمایی نیست که آینده رو از طریق وعده‌های عاشقانه ببینه و از الموت میخواد که صادقانه جواب بده که اگه نمیخواد با هم باشن همین الان با هم خدافظی کنن. دوباره به زمان حال برمیگردیم. الموت وارد خونه میشه، شمع‌های زیبایی که یه مسیر رو نشون میدن رو دنبال میکنه. به توبایس میرسه که با یه لبخند منتظرشه. توبایس دفترچه یادداشتی رو در میاره و سعی میکنه یه پیام احساسی برای الموت بخونه، اما نمیتونه و دفترچه رو به الموت میده. هر دو احساساتی میشن. در همین لحظه توبایس حلقه از جیبش در میاره و از الموت خواستگاری میکنه. دوباره فلشبکی به گذشته رو میبینیم که توبایس بعد از کاتی که کرده بودن دوباره سرزده به خونه الموت میره و اونجا در مقابل دوستای الموت ازش میخواد که با هم دیگه باشن و با شرمندگی به الموت میگه که بیش از حد درگیر تصور آینده ایدئال بوده و حالا ارزش واقعی شخصی که روبروش قرار گرفته رو بیشتر درک میکنه. دوباره به زمان حال برمیگردیم، در حالی که الموت، توبایس و دخترشون توی حیاطن و میخوان موهای الموت رو کوتاه کنن و موهاش رو در جعبه کوچکی جمع آوری میکنن. اونا همون روز از تالاری بازدید میکنن، جایی که قصد دارن عروسیشون رو در اونجا برگزار کنن. بعدش توبایس الموت رو میبره کلینیک تا شیمی درمانیش رو شروع کنه. الموت با شجاعت با این درمان روبرو میشه، حتی اگه که بدون سرنوشتش نامعلومه. چند روز بعد الموت و جید جلسه اولیه‌ای با سایمون، همون دوست قدیمی که پیشنهاد مسابقه آشپزی رو داد، برگزار میکنن. در همین زمان جید متوجه خونریزی بینی الموت میشه و بهش میگه. الموت میره دستشویی و سعی میکنه که این خونریزی رو کنترل کنه. جید وارد دستشویی میشه و فکر میکنه که الموت مواد مخدر مصرف میکنه، اما الموت بهش میگه که به سرطان تخمدان گرید 3 دچاره و جید خیلی تحت تاثیر قرار میگیره.
جید پیشنهاد میکنه که در مسابقه شرکت نکنن، اما الموت اصرار میکنه. کمی بعد الموت لباسش رو میپوشه و با کمک جید در صف قرار میگیرن. بعد از مسابقه الموت به خونه میرسه در حالی که خسته است. پیامی تحسین‌آمیز از طرف سایمون دریافت میکنه. توبایس مشغول مرتب کردن کارت‌های عروسیه. الموت بهش میگه که خسته است و حال مساعدی نداره. دوباره فلش بک میزنه و به گذشته دورتری میره، زمانی که خانواده الموت با پدر توبایس میخواستن با هم آشنا بشن. خانواده الموت میگن که اون قبلا پاتیناژ میکرده. توبایس از اینکه الموت چیزی در این مورد بهش نگفته بوده ناراحت میشه، اما الموت بعداً میگه که عاشق پاتیناژ بوده و پدرش حامی اون بوده. اما وقتی که پدرش بیمار میشه و میمیره، الموت هم پاتیناژ رو کنار میذاره. کمی بعد الموت درد شدیدی در شکمش احساس میکنه. وقتی که به بیمارستان میرن، پزشک میگه که یه عفونت وجود داره. روز بعد الموت در حالی که در پارک داشته میدویده، پزشک بهش زنگ میزنه و میگه که احتمال سرطان براش وجود داره. اونا بهش توصیه میکنن که رحمش رو برداره. پس تصمیم میگیرن که بچه دار بشن و بعد رحم و یکی از تخمدانهاش رو بردارن تا جون الموت نجات پیدا کنه و سرطان به اون یکی تخمدانش سرایت نکنه. اونا بعد از چندین بار تلاش بالاخره متوجه میشن که الموت بارداره و خیلی خوشحال میشن. صحنه ای از روز زایمان الموت رو میبینیم که هر دو از خونه بیرون زدن ولی در ترافیک وحشتناکی گیر افتادن. الموت که نمیتونه درد رو تحمل کنه از ماشین خارج میشه و به سمت فروشگاه نزدیکی میره. الموت وارد دستشویی میشه و متوجه میشه که زمان زایمانش فرا رسیده. الموت توی دستشویی و با کمک توبایس زایمان میکنه. البته با کمک تلفنی پزشک و راهنمایی او. دوباره به زمان حال برمیگردیم. تومور الموت تغییری نکرده و متاستاز هم مانع جراحی میشه. وقتی به خونه برمیگردن، توبایس از الموت میخواد که دخترشون رو از مدرسه برداره، اما در ادامه میبینیم که الموت اینو به کلی فراموش میکنه. الموت که در واقع در مسابقه آشپزی غرق شده بوده، زمان رو فراموش میکنه و یادش میره که بره دنبال دخترش. توبایس هم باهاش برخورد میکنه و ازش میپرسه که کجا بوده. الموت میگه که رستوران بوده، اما توبایس بهش میگه که رستوران هم نبوده و با اونا تماس گرفته. الموت ازش عذرخواهی میکنه و اعتراف میکنه که مشغول تمرین برای مسابقه است. توبایس توی این شرایطی که داره اونو سرزنش میکنه و ازش میپرسه که چطور آشپزی رو به سلامتیش داره ترجیح میده. الموت هم بهش میگه که شانس بهبودی نداره و نمیخواد بدون اینکه به رویاهاش برسه بمیره. توبایس متوجه میشه که داشتن خانواده و دخترشون برای الموت کافی نبوده. الموت توضیح میده که نمیخواد فقط یه مادری باشه که میمیره، بلکه میخواد یه مادر قوی و الهام بخشی باشه که توی ذهن دخترش بمونه. الموت میپذیره که اشتباه کرده. توبایس تاریخ مسابقه رو میپرسه و متوجه میشه که تاریخ مسابقه در واقع همون روزیه که میخواستن عروسی بگیرن. توبایس خیلی ناراحت میشه، کارتای عروسی رو دور میریزه و صبح روز بعد الموت هنگام دویدن کنار یه پیست اسکی یاد خاطرات گذشته‌اش میفته. وقتی که جید رو میبینه که اونم مدل موی الموت رو زده. روز مسابقه فرا رسیده. جید خیلی استرس داره و چندین بار دچار حالت تهوع میشه. حالا روی صحنه یه مسابقه میان. الموت از میان جمعیت خانواده‌اش رو میبینه. اونا 5 ساعت و نیم زمان دارن تا آشپزی خودشون رو انجام بدن. در لحظات پایانی الموت خیلی ناتوان شده و جید بهش کمک میکنه. کارشون به پایان میرسه. توبایس و دخترش غرق در شادی هستن. الموت کلاه آشپزیش رو در میاره و به سمت خانواده‌اش میره. اونا در صحنه بعدی به پیست اسکیت رفتن و لحظات زیبایی رو با همدیگه سپری میکنن. لحظات آرامش بخش و زیبایی که الموت کنار توبایس و دخترشون داره میگذرونه. انگار که الموت از بودن با خانواده‌اش لذت میبره و حالا این یه خاطره عمیق و ماندگاریه که با خانواده‌اش ساخته. در صحنه‌های بعدی متوجه میشیم که الموت از دنیا رفته. توبایس و دخترشون سگی رو دارن و تلاش میکنن که به زندگیشون به شکل قبل ادامه بدن. توبایس به همراه دخترش میرن تخم مرغ‌ها رو جمع میکنن و بهترین روش برای شکستن تخم مرغ‌ها رو به دخترش یاد میده، به همون شکلی که الموت به توبایس یاد داده بود. مرسی که تا آخر این ویدیو هم با من بودین. شما دوست دارین که خلاصه کدوم فیلم یا سریال رو براتون آماده کنم؟ برام توی کامنت ها بنویسین. تماشای فیلم We Live in Time یا ما در زمان زندگی میکنیم اونقدری آزاردهنده نیست که بگیم وقتتون رو هدر میده، ولی اونقدری هم که به نظر میاد و انتظار میره جذاب نیست. حالا با دونستن داستانش شما تصمیم بگیرین که دوست دارین فیلم رو ببینین یا نه. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.